درود بر شما همراهان گرامی و با درود بر تمامی مبارزان راه آزادی کشورمان. دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق ایالات متحده آمریکا در نظرسنجی‌های اخیر شانس پیشتازی جمهوری خواهان را افزایش داده است. گفته می شود که او علی‌رغم تمام مشکلات حقوقی می تواند موجب برتری حزب جمهوری خواه شود. آخرین نظرسنجی‌ها نشان داده است که رئیس جمهور سابق ایالات متحده آمریکا 54% و نزدیکترین رقیب همحزبی او ران دسانتس که به نظر می‌رسد کمپین او در حال شکست است 17% رأی دارند و این در حالی اتفاق افتاده است که دادستان ناحیه فولتون در جورجیا در تحقیقات خود درباره کمپین‌های انتخاباتی دونالد ترامپ گفته است که اگر کیفرخواست‌ها علیه او اجازه دهند او قطعاً پیروز انتخابات خواهد شد. اما نکته جالب توجه در مورد دونالد ترامپ این است که او در دور جدید کمپین انتخاباتیش مقابله با رژیم جمهوری اسلامی را به عنوان یک عامل مهم که مردم آمریکا و حتی جهانیان به دلیل آن باید از ترامپ حمایت کنند برمی شمارد. دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق ایالات متحده آمریکا گفته است که رژیم جمهوری اسلامی همچون اژدهای هفت سری است که اگر بایدن و امثال او بر سر کار باشند آنقدر با این اژدها سازش و تعامل خواهند کرد که این اژدها تمام جهان را خواهد بلعید و در باطلاق ایدئولوژی و رادیکالیسم و فاشیسم مذهبی غرق خواهد کرد. دونالد ترامپ خواستار حمایت جمهوری خواهان برای استیضاح جو بایدن به دلیل اتهامات فساد علیه هانتر بایدن پسر رئیس جمهور بایدن است. او شنبه گذشته در گرد همایی در پنسیلوانیا گفت هر جمهوری خواه که به تقلب دموکرات ها واکنش نشان ندهد باید فوراً بیرون شود. او در ادامه افزود اگر آنها مایل به انجام این کار نباشند ما جمهوری خواهان خوب و سرسخت بسیاری در اطراف خود داریم و مردم به مقابله با آنها خواهند رفت و مردم پیروز خواهند شد. دونالد ترامپ خواستار حمایت جمهوری خواهان برای استیضاح جو بایدن به دلیل اتهامات فساد علیه هانتر بایدن پسر رئیس جمهور شده است. وی همچنین خواسته است که قانون عدم مذاکره با رژیم جمهوری اسلامی تا زمانی که این رژیم فعالیت‌های ضد انسانی خود را متوقف نکند باید تصویب شود به گونه‌ای که دولت‌های آینده نتوانند زیر بار آن نروند و مانند جو بایدن با جمهوری اسلامی سازش کنند. گفتنی است که در حال حاضر هیچ رقیب جدی به جز فرماندار ایالت فلوریدا برای دونالد ترامپ ظاهر نشده است و بسیاری معتقدند که او میتواند پیروز تمامی مناظرات و مناقشات انتخاباتی باشد و به نظر میرسد که در حال حاضر چون این مینماید که دونالد ترامپ هم با روحیه رأی دهندگان جمهوری خواه که 89% آنها ایالات متحده را در مسیر اشتباهی می‌بینند و هم با خواست و مواضع جمهوری خواهان برای کشاندن جنگ اوکراین به سمت دموکرات‌ها همخوانی دارد و هماهنگی دارد. دونالد ترامپ در آخرین سخنرانی خود در هفته گذشته گفته است که من امروز اینجا هستم تا به شما قول بدهم که اگر برنده شوم دنیا را تغییر می‌دهم. بله، دنیا می‌تواند به خوبی تغییر کند. خیلی هم تغییراتی زیبا که می توانند به پیشرفت بشریت به یک قدم جلوتر کمک کنند. بیایید از اوکراین شروع کنیم. جنگ اوکراین ما آن را حل می کنیم. اوکراین و مردم آن به ما نیاز دارند و ما به آنها نیاز داریم. اوکراین موضوع بزرگی است اما ما بزرگتریم. با من به سرعت ماجرای این جنگ خاتمه می یابد. می دانم چطور این کار را انجام دهم. بهتر از هر کسی هم می دانم. اعتماد داشته باشید من این کار را انجام می دهم. حالا بیایید به ایران برویم. نسخه علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی چیست؟ جو بایدن برای آن چه کرده است؟ غیر از این که آن را هر روز پیچیده تر کرده است؟ نه نه نه، من با این مسئله پیچیده برخورد نخواهم کرد. ما رژیم جمهوری اسلامی را به سادگی متوقف می کنیم و این کار را من بهتر از هر کسی انجام می دهم. همه چیزهایی که مردم به تقلید از دموکرات ها می گویند پیچیده است برای من پیچیده نخواهد بود. برای من آسان است و جمهوری اسلامی باید بداند که ما از همه قوی تریم
ما هوشمندتریم و ما بهتریم. البته مردم ایران هم باید بدانند که شما مردم بزرگی هستید و من میخواهم برای شما هم کار کنم. من میخواهم جهان را برای شما هم بهتر کنم و باید اعتماد داشته باشید که من میتوانم این کار را انجام دهم. بسیاری از تحلیلگران معتقدند که اگر دونالد ترامپ رئیس جمهور آینده شود، ممکن است به تدابیر اقتصادی ملی‌گرا و حمایت از تولید داخلی ایالات متحده بپردازد، از جمله کاهش مالیات برای کسب و کارها و افزایش تعرفه‌ها بر روی کالاهای وارداتی، که می‌تواند ماجرای روابط ایالات متحده و چین را مجدداً پیچیده کند. همچنین او ممکن است به سیاست فشار بر کشورهای مانند ایران ادامه دهد و ممکن است برای دستیابی به توافقات تجاری با چین با کشورهای مختلف توافقات چند جانبه را مورد نقد قرار دهد و از تاکتیک های متفاوتی برای تحت فشار قرار دادن چین استفاده کند. همچنین ممکن است بر روی افزایش هزینه های دفاعی و تقویت نیروهای مسلح تمرکز کند و این تغییر ممکن است شامل تجدید نظر در توافقات نظامی با شرکای ناتو و دیگر کشورها باشد. همچنین ترامپ ممکن است به ترویج استفاده از انرژی های فسیلی و کاهش مقررات محیط زیست بپردازد و از سیاست های محافظت از آب و هوا دوری کند. او در آخرین سخنان خود گفته است که تمام شعارهایی که برای محیط زیست دموکرات ها می دهند تنها جنبه نمایشی دارد و ما شعار نمی دهیم. من کارهای دیگری بلد هستم که می توانم با آنها محیط زیست را برای نسل های آینده بهتر کنم. دونالد ترامپ گفته است که بایدن بدون اینکه چیزی از اقتصاد بفهمد با افزایش هزینه های دولتی و برنامه های اجتماعی بی حاصل باعث افزایش مالیات و بدهی عمومی و فشار به مردم شده است. همچنین نحوه برخورد او با کشورهای مانند چین، روسیه و ایران بسیار ضعیف است و آمریکا را از یک قدرت جهانی به یک قدرت دست چندم تبدیل کرده است. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو هیچ کدام از برنامه های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.